صدیقه طاهره که این روزها بنابر روایت 75 روز ایام شهادت اون بزرگوار امیرالمومنین، این روزها با دل شکسته، با سینه پر از غم، با عزیزه خود وداع می کند. ودیعه گرانبهای پیغمبر رو به او بر می گرداند. دل امیرالمومنین پر از غم است، اما اراده او و همت او مطلقاً کاستی نگرفته است. این درس برای من و شما. گاهی دل از غم مالامال می شود. هست از این قبیل قضایا در زندگی انسان، چه زندگی فردی چه زندگی اجتماعی، اما عزم و اراده باید راسخ بماند، گام باید محکم برداشته بشود. غمهایی هست که کوهها رو میشکنه، انسان مؤمن رو نمیتوانه بشکنه. راه رو باید ادامه داد.